سکوت دیوار تاریخ رو فقط و فقط تک فریاد وجدان بیدار میتونه بشکنه. زمانی که ملت ها زامبی میشن، زمانی که ملت ها جن زده میشن، جوگیر میشن و شیفته یک رهبر یا پیشوا میشن، زمانی که خوشرخصی برای دیکتاتور میکنند، در اون زمان یک فریاد وجدان بیدار نیاز هست و چارلی چاپلین این کار رو کرد. زمانی که دنیا شیفته هیتلریزم و فاشیسم شده بود، دنیای غرب، دنیای متمدن، چارلی چاپلین آمد فیلم ساخت و در واقع در یک بخشی از فیلم که در واقع به اشتباه نقش امپراتور رو بازی میکرد، در حالی که او فقط یک سلمانی یهودی تبار بود، میگفت من نمیخواهم، شغل امپراتوری کار من نیست، شغل دیکتاتوری کار من نیست، من نمیخواهم سرزمین ها رو اشغال کنم، من نمیخواهم زیبایی ها رو در واقع در هم بشکنم. این چه دنیایی شده؟ نه زیبایی هست، نه عشق هست، فقط طمع، طمع و طمع، ماشینیزم. و در واقع مردم تبدیل شدن در واقع فقط و فقط سیاه لشکرهای این جامعه یا این الیت یا این دیکتاتور. چقدر زیبا چارلی چاپلین در اون زمان، زمانی که صدای پای چکمه های فاشیزم در اروپا را افتاده بود، این فیلم را ساخت. 1940، زمانی که همه دنیا میگفت هایتلر، زمانی که دوچه موسولینی یک قهرمان ملی بود برای بسیاری، اون نه فقط به عنوان یک یهودی صحبت کرد، بلکه شهروند جهانی صحبت کرد. حتی از آمریکا اخراجش کردند. چرا؟ به او گفتند تو تمایل به کمونیسم داری، وقتی از صلح صحبت میکنی جایی برای تو نیست. هومر هم یک بار این کار رو کرد. هومر هم به همه ما یاد داد. در واقع به نظر من اولین کسی بود که در واقع دنیا رو با یک بیدار باش در واقع به صحنه فراخوان. گفت زئوس خدای خدایان نیست، یک دیکتاتوره، مردم رو میبله. و دقیقا همینه. نگاه کنید، من همیشه گفتم این دیکتاتورهای کوچک که به اصطلاح شدن بالکن نشینهای قدرت، فقط انسانها رو میبلن، مردم خودشون رو میبلن، همشون این کارن. تاریخ رو نگاه کنید، از کالیگولا تا خامنه ای همه یک شکلن، یک نوع عمل میکنن، همه باور دارن که در واقع زندگی ناتمام شده ای دارن و همیشه زنده خواهند ماند، همیشه رهبر خواهند ماند. بنابراین بایستی مردم مثل سیاه لشکرهای فیلم های سامت بیان به پابوس آنها. آنها باید حرفایی رو بزنن که رهبر میگه، آنگونه ای فکر میکنن که رهبر فکر میکنه. این مشکل هم است، همیشه بوده، هنوزم هست. و ما متاسفانه یک ملتی هستیم که گرفتار این اختاپوس دیکتاتوری هستیم. چرا؟ دوست داریم زامبی بشیم، دوست داریم سیاه لشکر بشیم. گوش کنید حرفای آقای رهبر رو در ارتباط به مسائل جهانی. بدانید این خط قرمز اوباما و امثال او به دست ملت‌های به پا خواسته مسلمان شکسته خواهد شد. اونچه رژیم صهیونیست را تهدید می‌کند موشک‌های ایران یا گروه‌های مقاومت نیست تا در برابر آن سپر موشکی در اینجا و آنجا به پا کنند. تهدید حقیقی و بدون علاج عزم راسخ مردان و زنان و جوانانی در کشورهای اسلامی است که دیگر نمی‌خواهند آمریکا و اروپا و عوامل دست نشاندهشان
بر آنان حکومت و تحکم و آنان را تحقیر کنند. البته اون موشک ها هم هرگاه تهدیدی از سوی دشمن بروز کند وظیفه خود را انجام خواهند داد. به شما چه؟ فلسطین به شما چه؟ تمامی این دیکتاتورها و رهبرها در وارونه سازی مسائل در واقع همرنگ عمل می کنند، هماهنگ عمل می کنند. آقای خامنه‌ای خوب می دونه، نه فقط آقای خامنه‌ای، تمامی اون دربار سیاسی جمهوری اسلامی خوب می دونه. آنها فقط هستند تو جریانی می خواهد آنها باشند. آنها خوب می دانند چه اربابانی آنها را آوردند. آنها خوب می دانند چه زمانهای آنها پابوس اسرائیلی ها رفتند. هنوز پرونده ایران گیت بازه. شما بودید رفتید به دستبوس اسرائیلیا. اگر اسرائیلیا نبودن که صدام شما رو دفن کرده بود، شما رو به گورستان تاریخ سپرده بود. حالا شدید مدعی فلسطین. هر بار این مردم بیچاره فلسطین آمدن کاری انجام بدن، از این درماندگی سیاسی خارج بشن، بله زورشون به اسرائیل نمیرسه، ولی همه اتحادیه اروپا، حتی جامعه‌ای در خود آمریکا، حتی جامعه‌ای در میان خود اسرائیل و یهودیان جهانی که به اصطلاح امروز اسمشون رو گذاشتن جی استریت، جو استریت، رئیسش هم آقای شوروشه، همه میخواهن این وضع رو در واقع تغییر بدن. دیروز هم میخواستن تغییر بدن، شما نذاشتید. شما حماس رو علم کردید که در واقع فلسطین نتونست به جایی برسه. حالا هم امروز در حالی که کشتار ادامه داره، بله کشتار صورت میگیره، بالاخره جنگ، جنگ خیابانی است، جنگ شهری است. چرا اون موقعی که در عراق و سوریه هر روز آدمک‌های انتحاری در واقع با ماشین‌های انتحاری صدها نفر رو درو می کردن شما اعتراض نمی کردید؟ چون مسائل عراق به سود شما بود، چون شما داشتید عراق رو در واقع حقیر می کردید که صاحبش بشید. ما هرگز این چنین نبودیم. ما ایرانی ها هرگز دوست نداشتیم جای دیگر رو اشغال کنیم. شما اشغال کردید، سوریه رو اشغال کردید. اون سوریه یا ابلهن که به شما در واقع باور داشتن، یا عراقی ها. حالا هم به قدری وقی هستید که عده‌ای از سرداران شما که از همون جنگ به اصطلاح دفاع مقدس جان سالم به در بردن آمدن و بیانیه میدن. اول آقای محسن رضایی نامه فدایت شوم، ما با شما هستیم، در سایت جهان نیوز. یکی نیست بپرسه این آقای محسن رضایی چه کار است؟ دبیر شورای مصلحت، فرمانده سابق سپاه، دکتر اقتصاد، نظریه پرداز رژیم، به ایشان چه کار است که در واقع وعده میده به حماسی ها که پایداری کنید و ما پشت سر شما میستیم؟ این اعلام جنگ به اسرائیل. دوستان چرا نمیفهمید اعلام جنگ چیه؟ شما دارید دشمن اسرائیل رو تقویت میکنید که با اسرائیل بجنگه، پس اسرائیل هم حق داره شما رو بمباران کنه. این رو نمیتونید دیگه این کار کنید. بازی های جهانی، پروتکل های جهانی همینه. حالا عده‌ای از سرداران نگاه کنید، اتفاقا وقتی این رو تونی جوانسال آماده میکرد برای برنامه، من در یک نگاه سری دیدم همه هستن، فکر کنم فقط فیروزآبادی نیست، اون شکم گنده. نگاه کنید، محسن رضایی، جعفری، شمخانی، رحیم صفوی، قاسم سلیمانی، زلقت، غالیباب، همه هستن. این تیم کودتاست، این تیم کودتایی است که آینده شما دستش خواهد بود. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی ولی فقیر رو کنار گذاشتن، وقتی از این اوضاع بحرانی خاورمیانه استفاده کردن، همینا کودتا خواهند کرد. فکر نکنید ما فقط بازی ها رو نمیشناسیم، ما فقط شیفته این میشیم که حالا آقای خاتمی اومد، آقای روحانی اومد،
این دلغک ها که بودن، اینها نرفته بودن که بیاین. حالا هم نگاه کنید در یک بیانیه‌ای مثل همون بیانیه 14 سردار آقای رشید، سردار رشید که تو دهن آقای خاتمی زدن، حالا اینها هم به بهانه حماس، حمایت از حماس و ملت فلسطین، در واقع بیانیه نظامی میدن. ما هستیم، نمیتونید زرادخانه هسته‌ای رو با آمریکا معامله کنید، نمیتونید مذاکرات با آمریکا رو به در دوستی برسونید. این پیام، نه ملت بیچاره فلسطین یا کوچه پس کوچه های حماس. ما سخت غافلگیریم، برای همین هم هیچ درک واقعی از بازی های جهانی نداریم. فقط فکر میکنیم اگر چیزی از بازی های جهانی گفته شد توطئه سیاسی است، سرشون رو میخوان بزنن به دیوار. بهتر که زرتون رو بزنیم به دیوار، چون توش هیچی نیست. من اعتراض میکنم به خاطر اینکه نگاه کنید به سایت های ایرانی، اکثر همین روشنفکران چپ به اصطلاح چه فحاشی های نصیب اسرائیل کردن. اکثر اونا هم در این دانشگاه های آمریکا یا در مؤسسات آمریکایی و اروپایی دارن پول صهیونیسم جهانی رو میخورن، ولی به روشون نمیارن، صرف نداره. اکثر سایت هایشون هم که راه افتاده در کشورهای اروپایی پولش رو صهیونیسم جهانی داده. بله، فکر نکنید نه، اما به روشون نمیارن، قهرمان ملی هن. ما همیشه شبیه سیاره میمون ها هستیم، فقط بلدیم در واقع یک نمایش بدیم. من همیشه اولین بار یک فیلمی که دیدم احساس کردم هالیوود حرفی رو میزنه، The Invasion of Body Snatchers. The Invasion of Body Snatchers. به اصطلاح در دهه 50 در آمریکا شاخک‌های شبانه را می‌افتادند و می‌رفتند در بدن اون انسان، اون رو تبدیل می‌کردن به زامبی. بعد یک مقداری که بینش پیدا کردم، دیدم بحثشون درباره شوروی است، کمونیسم. چرا؟ همه یک رنگ حرکت می‌کردن، حرفم نمی‌زدن، فکرم نمی‌کردن، زامبی بودن. این اواخر فیلم آی روبات رو دیدم، گفتم این چه فیلمیه؟ آقای ویل اسمیت چرا با روبات ها جنگ داره؟ بعد یک دفعه احساس کردم اینا از کانترها میان بیرون. یک دفعه گفتم اینا حرفشون با این به اصطلاح مهاجران غیر قانونی است، اینو دارن به یک نوعی به این مردم در واقع بازگو میکنه. هالیوودی که زوربای یونانی رو درست میکنه و بعد حکومت سلطنتی سقوط میکنه. حالا یک شب هم در این باره با شما حرف خواهم زد. یا کفشای قرمز ماهیگیر، پاپ لهستانی میاد. یک بارم فیلم میمونها رو ساخته بود، یادتون هست؟ چارتون هستون بازی میکرد. جنگ بین آمریکا و شوروی دنیا ناپدید شده بود، میمونها دنیا رو اداره میکردن. حرفش این بود میمونها از انسان باهوشترن، با انصافترن. حالا این فیلم چیه؟ اول اجازه بدید توضیح بدم. به اصطلاح دنیای غرب سقوط کرده بعد از یک ویروسی که آمده. دنیای غرب نه فقط از لحاظ ویروس در واقع از پای در آمده، بر شکستگی عمومی هست. صنعت در دنیای غرب با مشکل روبرو شده، بحران‌های صنعتی، بحران‌های مالی، مثل این که ما اینا رو میشناسیم، شنیدیم. بعد آخرین امید اینها این است که برون یک صدی هست، اون صد رو را بندازن، انرژی تولید کنن، انرژی یادتون باشه، برق تولید کنن و بتونن در واقع دنیا رو دوباره بسازن. این حالا در اینجا یک میمون بسیار خوبی است به نام سیزر، یک معاونی داره به اسم کوبا که همش میخواد انسانها رو بکشه، ولی سیزر مرد خوبی است، حاضر به مذاکره است. سیزر حاضر به مذاکره است، کوبا معتقد به جنگه. پس بنابراین باید این مسئله رو حل کرد. من ناگهان در یکی از این
سایت ها یک مقاله دیدم در نقد از این فیلم. نگاه کنید تیتر رو، دانو پلانت اف قاسم سلیمانی. من اول فکر کردم این فیلم رو برای ISIS داعش درست کردن، چون اگه داعشی ها رو نگاه کنید همین جورن. داعشی ها در واقع سیاپوش هایی هستن که آدم میکشن، حرف حساب سرشون نمیشه. بعد دیدم چرا نمیشته قاسم سلیمانی، ها؟ آقای به نام لی سمیت توضیح داده که این هالیوود لیبرال داره دوباره در واقع یک فکر رو در ما زنده میکنه. حرف آقای لی سمیت ظاهرا از این دست راستی است، اینه که فیلم میخواد بگه اگر سیزر که مرد متعادلی است، مرد متعادلی است، حاضر با مذاکره است، با او مذاکره کنید، و اگر کوبا میخواهد جنگ را بیاندازد با او مبارزه کنید، که همون قاسم نوشته، اون قاسم سلیمانی است و امثال قاسم سلیمانی، یارو نقدی که نوشته. و آخر فیلم یک جا نوشته، خیلی جالبه این قسمت، که وقتی که نگاه کنید همشو نوشته، ما از خودمون در نمیاریم، برای شما توضیح میدیم. پس اصلا این نیومده که کسی رو تحقیر کنه، این نویسنده یا این منتقد نگران اینه که هالیوود داره با یک فیلمی این چنینی دوباره در ذهن نسل جدید آمریکا و مردم آمریکا این تفکر رو در واقع شدت میبخشه که اگر میشه با میمونها مذاکره کرد و میمونها این چنین آدمهای نازنینی میتونن باشن، خب ما چرا نریم و با ایران مذاکره کنیم و کار رو تمام کنیم. به خاطر همینم آخر فیلم وقتی که هم دیگر رو بغل میکنن میگن سرانجام کار خودمونو کردیم. پس بنابراین توجه داشته باشید، به نظر من این میتونه داعش باشه. هالیوود داره کار خودشو میکنه، بازیهای جهانی هم راه خودشونو ادامه میدن، در این میان ملت ها هم قربانی میشن. الان برای پیمان جوانسال توضیح میدادم، گفتم همه ما معتقدیم این دنیا با توطئه صهیونیسم جهانی و بانکداران جهانی اداره میشه. حتی آقای وینستون چرچیل هم زمانی که دلخور بود از اینکه بلشویک ها سر کار آمده بودن، آمد گفت در میان جامعه یهودیان کسانی هستند که میخواهند دنیای غرب رو نابود کنن، سیویلیزیشن و بلشویزم و کمونیسم بیارن. ولی اینم گفت آقای چرچیل، وینستون چرچیل. اما اگر این ملت و اینها یک لحظه فکر کنید من چی میگم بعد حرف بزنید، اگر اینها اداره میکردن دنیا رو، چگونه هر بار اینا قربانی شدن؟ چگونه اون روزی که اون هولوکاست بالاخره اتفاق افتاد، حالا که همه ما مثل آقای احمدی نژاد یا آقای رامین که ابله نیستیم، یک تاریخ اتفاق افتاده، یک جنایات اتفاق افتاده، کشتار ارامنه اتفاق افتاده، کشتار آشوریا اتفاق افتاده، کشتار در سربستان اتفاق افتاده، در بوسنی اتفاق، در اونجا هم اتفاق افتاده. پس چرا اینا همه کشته میشن؟ یک دقیقه فکر کنید، یک دقیقه درنگ کنید. بازیهای جهانی و بازیهای سیاسی رو اول نگاه کنید، زود اظهار نظر نکنید، تبدیل نشید به این زامبی هایی که در روز قدس به خیابان ها میریزن. نگاه کنید جامعه ایرانی که در این روز قدس در خیابان هاست. شما باور نمی کنید اینا ایرانی هست؟ من فکر نمی کنم. نه اینکه فقیرن، نه اینکه بیسوادن، جن زدن، زامبی هن. و این داستان ادامه داره. برای همینم در خاورمیانه هیچ حادثه‌ای بی دلیل اتفاق نمی‌افته. قبل از اینکه برنامه دوار رو آغاز کنم در تلویزیون اندیشه به دعوت آقای پرویز کاردان نازنینم، در سایت محله امید فیسبوکی ما لیستی از کتاب ها قرار دادم و به همه دوستان محله امید
پیشنهاد کردم این کتاب ها رو اگر شده حتی خلاصه ها و نقد ها و ریویو ها رو بخونید. یکی از کتاب ها بود فوکو پاندلیوم، نوشته اومبرتو اوکو. بازم پیشنهاد میکنم تا شما این کتاب رو مطالعه نکنید، داده هایی رو نگیرید، یک مقدار اطلاعات دقیق از اون قلب در واقع لابیرانت های قرون وسطایی یا حتی پیش از قرون وسطایی در نیابید، هرگز نمیتونید در مورد خاورمیانه نظر بدید. مطالعه کنید. اتفاقا قبل از اومدن مجددا رفتم سایتی رو باز کردم، مطلبی رو بخونم در نیویورک تایمز، مگزین نیویورک تایمز. نیویورک تایمز یادتون نره مال یک خانواده قدرتمند یهودی است در نیویورک، به نظر بسیاری ارگان رسمی لیبرال هاست، هرچند در مورد عراق یا در مسائل دیگه گاهی بی‌طرفانه عمل نمی‌کنه. مثلا در این نیویورک تایمز در ماه سپتامبر یک مقاله هست که البته اینجا نیست، من فقط یادآوری میکنم که به زودی انتفاضای سوم آغاز خواهد شد، به زودی همه به پا خواهند خواست در نوار غزه و در سواحل غربی. نیویورک تایمز میدونست که فلسطینی ها برخواهند خواست. چرا؟ همینی که گفتم، بخشی از لیبرال های جهانی معتقدند باید رژیم چنج کرد در اسرائیل، باید نتانیاهو رو به زیر کشید، باید دست راستی و هارلاین ها رو بیرون کرد، اون ارتودکس ها رو هم سر جایشون نشد. تا حدودی هم درسته، منم موافقم. حتی خود نتانیاهو الان در دام یک جریانی است که قدرت نداره در مقابلش بیسته دیگه. اما همیشه این پرسش است، چرا هر بار، حداقل همه ما در پرایم تایم شاهد بودیم از زمان همان پرزیدنت جیمی کارتر که در واقع شاه رو راهی خارج از ایران کرد و این رژیم را آورد، در از زمان همون آقای کارتر چه تلاشی شد که حتما بین عرب، اول عرب و اسرائیل، نگاه کنید اول اشتباه نکنید، اول مذاکرات بین عرب و اسرائیل بود. انور سادات این شهامت رو پیدا کرد، با آقای بیگین دست داد، معاهده صلح بست، مورد تحریم تمام کشورهای عربی قرار گرفت. سالها در واقع مصر رو بایکوت کردند، حتی کشورهای نفتی. چرا؟ آقای انور سادات خسته شده بود از جنگ. آقای انور سادات در واقع بعد از جنگ یوم کیپور که تا حدودی یک اعتباری برای اعراب ساخت، آمد و گفت کافی است و آمد و با آقای بیگین ایستاد. بعد نوبت شد به این که بیان با فلسطینی ها مذاکره کنن. پس بنابراین اولا اشتباه نکنید، اول بین اعراب و اسرائیل، اعراب و اسرائیل بود، مصر آمد و بعد مسئله فلسطین پیش آمد. و اینم توجه داشته باشید، این فلسطینی ها اصلا در بازی نبودن، حتی کشورهای عربی اصلا کر نمی کردن این فلسطینی ها چه کار می کنن. کدوم کشور عربی اومد به فلسطینی ها کمک کرد؟ کدوم کشور عربی آوارگان رو در چادرها به صورت گتو نگه داشت اما جز شهروندهای خودش بر نشمرد؟ حتی در لبنان همه گتویی زندگی میکردن. حالا آقای کارتر آمد با بیگین و انور سادات یک معاهده کمپ دیوید، همه دنیا کف زدن، همه دنیا غافلگیر شد، حتی شوروی حاضر شد کنار بشینه. اون موقع شوروی بود، اشتباه نکنید 1979 بود. حتی برژنف بارها گفت بذارین کیسینجر به جای ما در این مذاکرات حرفا رو بزنه، که کیسینجر حرفا رو زد، آتش بس داد. بعد دوره آقای کارتر و برژنسکی و گروه تریتاریان کمیشن دیوید راکفلر بود، اینها در مقابل اسرائیل ایستادن، گفتن شما هیچ کاری نمیتونید بکنید. در واقع مچ آقای بیگینم پیچوندن
و گفتن باید مذاکره انجام بدید، معاهده رو امضا کنید و هم جایزه صلح نوبل گرفتن، آقای کارتر، آقای انور سادات، آقای بگین. خب بعد چه اتفاقی افتاد فکر میکنید؟ چرا یه دفعه یک مشت یاغی مصری که به اساس سرباز بودن، به اسم آقای ترابلوسی بود، چی بود، در یک رژه‌ای تصمیم گرفتن آقای انور سادات رو ترور کنن؟ چرا باید آقای انور سادات ترور میشد؟ آیا به ملت مصر خیانت کرده بود؟ یا به نظر این دلغک های اسلامی که بعدها اسمشون رو گذاشتن، یکیش ایمان زواهری بود، یکیش ایمان زواهری بود سردمدارش، که در اگر نگاه کنید در اون فیلم های محاکمه میبینید یکی مثل میمون در اون در واقع قفص های ایستاده و عربده میکشه، فقط ایمان زواهری به عمدم، چرا؟ وظیفش بود خودنمایی کنه که بعد تبدیل بشه به یک قدرت. چرا که به اینا هیچ وقت اعتماد نکنید، اینا دومشون به یکی از این دستگاه اطلاعاتی بسته، فقط خودنمایی میکنن، نمایش میدن که من هستم. بله، آقای انور سادات رو زدن، کنارش آقای حسنی مبارک بود، یک گولم بهش نخورد. این تعجب آور بود، ولی معلوم بود برنامه ریزی است، همه چیز به دقت صورت گرفت و آقای انور سادات رفت. پاره‌ای گفتن خشم ملت اعراب و جهان اسلام بود، پاره‌ای گفتن دلخوری آمریکایی‌ها از آقای انور سادات بود به خاطر اینکه شاه رو پناهنده داد، خیلی حرفای دیگه ای زدن. حتی خیلی‌ها گفتن اخوان المسلمین زد، در حالی که ما می‌دونیم انور سادات و خانمش جزء اخوان المسلمین بودن، خانمش یکی از زنان نیرومند مصر بود. خب پس آقای انور سادات رو که در واقع قهرمان صلح تلقی میشد در بخشی از دنیا، از صحنه خارج کردن. کسی هم که زد یه آقایی بود به اسم ترابلوسی. حالا ببینید این رژیم بدزاد به اون چه مربوطه که بیاد اسم ترابلوسی رو بکنه بلوار ترابلوسی در تهران مثلا، همینجوری که قاتل آقای طباطبایی رو را داد و در فیلم آقای مخمل باف بازی داد دیوید صلاح الدین رو. پس این رژیم از سوی بخشی از قدرت جهانی، از سوی بخشی از قدرت جهانی آمده بود که بازی های اونا رو انجام بده و انجام میده، مثل یک ملیجک براشون خدمت میکنه. فکر نکنید هر وقت لازم باشه منطقه رو به هم میزنه و اینقدرم بزدله، به محض اینکه یک شخصیت های مثل چینی یا بوش یا دیگران رو تهدید میکنن، بلافاصله دومشو جمع میکنه. این واقعیت امره. من همیشه گفتم اینا اصلا دل و جرأت اینو ندارن وارد جنگ بشن، چون میدونن 48 ساعت بعد ساقط شده حکومتشون. بعد از مسئله کمپ دیوید، یعنی آشتی عرب و اسرائیل و اخراج مستشاران شوروی از مصر و آمدن مصر تو کمپ دنیای غرب، در واقع موازنه های جهانی به هم خورد. حالا ولی آمریکایی‌ها در صدد بودن حتما این مسئله رو به سرانجام برسونن، چرا که میدونستن بدون حل مسئله مناقشات فلسطین و اسرائیل امکان نداره اون منطقه آروم بشه، همه میخوان استفاده کنن. وقتی آقای کلینتون آمد، این بزرگترین حادثه بود. این حالا بعد میذارم صدا رو بشنوید. چرا آقای کلینتون در 1993 وقتی در روز گاردن اون میز رو چید، شما نگاه کنید آقای شیمون پریز، شیمون پریزی که در واقع طفل شیرین آقای بنگوریان بود، همیشه هم تو صحنه هست، آقای اسحاق رابین فرمانده نیروی هوایی که در واقع جنگ پیشگیرانه رو انجام داد و اون حادثه 6 روزه جنگ جوان رو ساخت، آمدن و با یاسر عرفاتی که دشمن شماره یکشون بود دست دادن. چرا؟ چون معتقد بودن به حد کافی مردمشون این لطمه ها رو خوردن. حتی وقتی در اونجا آقای رابین صحبت میکنه که در یک بایوگرافیش با تون داشتیم نگاه میکردیم، به آقای عرفات میگه من با شما جنگیدم،
شما با من جنگیدید ولی کافیه. What we are doing today is more than signing an agreement. It is a revolution. Yesterday, a dream. اول توضیح بدم، همینجور که اشاره کردم، آقای شمعون پرز طفل شیرین آقای بن‌گوریان بود و اگر نگاه کنید پس از مرگ آقای بن‌گوریان همیشه آقای شمعون پرز در کابینه اسرائیل نقش اساسی داشته. جالبترین خاطره اینجاست، اگر در بخشی خواهیم دید آقای رابین خواهد آمد، اتفاقا یک خاطره جالبی که آقای شمعون پرز تعریف میکنه الان مثل اینکه عرفات صحبت میکنه. الذي يرقبه العالم بأسره. یک ظرافت کاری در اینجا هست، اگر نگاه کنید بعدش هم اتفاق افتاد، همیشه یاسر عرفات با لباس چریکی و نظامی آمد. حتی زمانی که در شورای امنیت صحبت میکرد با همین لباس آمد، حتی هفتیر در کمرش بسته بود که اولین بار بود. شمعون پرز تعریف میکنه وقتی ما آمدیم و دست دادیم با آقای عرفات، اول آقای شمعون پرز دست میده، رابین پوزخند میزنه، بعد از 2 دقیقه وقتی آقای رابین دست میداد، نگاه کنید عمدن عرفات دست رابین رو رها نمیکرد و شمعون پرز میگه من کلی خندیدم به خاطر اینکه گفتم شما به من تیکه انداختی، آقای عرفات شما رو بیشتر از من دوست میداشت. حالا همین آقای رابین loud and a clear voice, enough of blood and tears, enough. Rabin's goal in the peace process was to keep Israel for all time secure from its enemies and peace. حالا جالبه این آقای رابین تمام اعتبار نظامی و سیاسیش گذاشت، اومد با آقای عرفات دست داد، پذیرفتن، امضا کردن، قبول شد. بعدم همون اسلو اوکورد، کنفرانسی که در اسلو اتفاق افتاد، اینا پذیرفتن همه با هم، ولی آقای رابین ترور شد. بازم یک دست خبیثی از در واقع آستین تاریخ بیرون اومد، یک بار آقای انور سادات رو زد، یک بار آقای رابین رو زد. شما اصلا در نمیابید چرا هر بار این دو ملت به یک قدمی صلح میرسن بازی عوض میشه. حتی آقای کلینتون در خاطرات هست، برین بخونین یاد بگیرین، وقتی که در 2000 آقای کلینتون آقای باراک یهود باراک و آقای عرفات رو با زور به اتاق میفرستاد، میگفت امضا کنید، امضا کنید، این دو سرزمین در کنار هم باشه. آقای عرفات امضا نکرد. میدونین چرا؟ بهانه های زیادی آورد، گفت مشاورانم میگن نقشه درست نیست. نه، آقای عرفات میخواست به صورت عرفات بره، هرگز امضا نکنه. دست داد، شوی بزرگ جهانی بود. میدونید چرا؟ چون پول میگرفت از دنیا. بعد از اینکه این معاهده امضا شد، پول به سوی فلسطینیا سرازی شد. همین آقای توماس فریدمن در نیویورک تایمز مینوشت، یکی از اونهایی است که هم عربی بلده هم عبری بلده، خودش میره اسرائیل میره میاد، یک بار به آقای چارلی روز میگفت اکثر جوانان یا نو پولدارهای اسرائیل شبا میرن در زمین فلسطین کازینو میرن. داشت را میافتاد. حالا انتفاضای 1 شد 2 شد، تمام رئیس جمهورهای آمریکایی اعتبارشون رو گذاشتن. چرا این صلح اتفاق نمیافته؟ برید دنبال این، فقط یک گروه یا یک تن رو متهم نکنید. همین آقای شارون که به نظر بسیاری جلاد نظامی بود، مگر آقای شارون در 2005 نیامد به طور یک جانبه که پسرش بعدها ادعا کرد من به پدرم یاد دادم، در 2005 گفت آقا نوار غزه رو ما رها میکنیم، مال شما. خب چیکار کردن؟ به جای اینکه برن بشن یک فلسطین، آمدن همه سو آوردن سر کار. یک فرقه
مذهبی عقب مانده باجگیر. همین آقای کارتر چقدر برای فلسطینی ها ایستاد، همین آقای سادات جانشو گذاشت. آقای کارتر حتی اومد کتاب نوشت و گفت اسرائیل آپارتاید عمل میکنه در مقابل فلسطینی ها. این هم این امریکایی ها که شما اینقدر گاهی فحاشی هم میکنید آقای چپی ها و در دانشگاه هاش و در مؤسسه هاش کار مفت میگیرید. همین آقای برژنسکی همیشه فشار آورده به اسرائیل. همین پیروز بود پخش کردیم، اومد گفت نتانیاهو اشتباه کرده، به نظر منم اشتباه کرده، نباید میرفت اونجا، مسائل موشکه اینقدر مهم نبود. جمهوری اسلامی واشون داشت که گنبد آهنینشون رو استفاده کنن، بعد بفهمن چقدر قدرت داره، چقدر به اصطلاح میشه ازش در رفت. دیدم در بولتن نیوز جمهوری اسلامی نوشته بودن این گنبد آهنی پلاستیک آب کشیده شد با موشکایی که ما به حماس و حزب الله هم دادیم. رژیم تهران اینجا چیکار میکنه؟ یک بار شده شما به عنوان ایرانی، چپ راست، سلطنت طلب جمهوری خواه، با سواد بی سواد، روشن فکر بد فکر، هر چه هستی، مسیحی، مسلمان، بهایی، یهودی، هر چه هستی، شده یک بار از این رژیم بدزاد بپرسید به شما چه؟ وقتی یک رژیم میگه عمق استراتژیکی من از نوار غزه و در واقع جنوب لبنان شروع میشه، یعنی سرزمین منو در خطر قرار میده. اگر فردا بزنن صداتون در نیاد بیاید بگید ایران ما رو نابود کردن، ایران شما رو اینا دارن نابود میکنن. اینا همون ملاها هستن، یادتون رفته، همون آخوندهای پنزاری هستن که می نوشتید روزای اول همه تون، بعد همه شدن عالی جناب، پسراشون هم شدن آقازاده، بعد تصمیم گرفتید برید جز مافیای رفسنجانی بشید در وصف عالی جناب کار به اصطلاح سازندگی امیر کبیر جدید بنویسید، یا برید پابوس جانوس اسلامی آقای خاتمی، حالا ناگهان همه شیفته آقای روحانی شدید. هیچ وقت نمیگید این رژیم داره چی کار میکنه. آقایون این رژیمو دارن میکنن تو قوطی، دلتون بخواد یا نخواد حساباتون از حالا بکنید. نوری ملکی که پاس کردن رفت، داعش هم که آمد، حالا این رژیم چی کار میکنه؟ این رژیم ببینید چی کار میکنه. نگاه کنید این یک ویدیوست، همین حماسی ها درست کردن ویدیوی به نام The End of Hope، یعنی پایان اسرائیل، با خود سرود ملی اسرائیل هم درست کردن. نگاه کنید اسرائیلی ها میان معذرت خواهی میکنن، اسرائیل رو ترک میکنن. بیادت پیش عشر یه تکش دورالو مخرد علم تخت لیافا. اینم ویدیو حماس با همکاری جمهوری اسلامی، پایان اسرائیل. حالا اونها چه تصمیم میگیرن به خودشون مربوطه، سیاست مداره همیشه. اما من فقط یک پیام دارم برای همه نسل آینده ایران، نسل رنسانسی ایران که بهشون اعتقاد دارم. در حدود 20 سال پیش بود در همون رادیو من گفتم چه میشد ما ایرانی ها یک شعار میدادیم فری ایران و میذاشتیم رو ماشینامون، میذاشتیم پشت پنجره مغازه هامون، دفتر هامون، هیچ کس نکرد. اما حالا میبینم مینویسن فری فلسطین، یعنی فلسطین مهمتر از ایرانه. من این چنین فکر نمی کنم. بسیار هم برای مردم فلسطین دلم میسوزه، آرزو میکنم سرزمین خودشون رو داشته باشن، همیشه این رو گفتم. اما برای من اول فری ایران.